السلام علیکم. امیدوارم تمام شما خوب باشین، جور باشین. امروز قد از ما باشین که ما چطور شیر برنج تیار مونم برای نظری کنده. قد از ما باشین تا آخر ویدیو را. خب بسم الله الرحمن الرحیم. قدم اینالی استارت مونم. ما دا اینجا فول کریم میلک گرفتم، تقریبا 3 کیلو یعنی 3 لیتر. اما در که خودون شما خبر استین مو کیلو میگه، اصلا مینا شیر لیکوید چیزا دا لیتر مایا. خود اینجا که است ما ازش بوره سفید گرفتم یعنی وایت شوگر. دیگه که است ما یک امزی نیدو ولا یا پیرگو در قسم از شیر خشکم گرفتم. خو اینجا بسم الله الرحمن الرحیم کدام اینالی استارت مونم. منیزی که است ما از نیم پاو کدام کم ذره کم گرفتم از چاول از بناسپتی است. اور دیگه دم ایرا ما که است پورا شاول دا منی آو تر کده اشته بدم. بس اینالی مای این میرا و آوش چپا کدم اینال نو آو گرفته انداز کدم منی از اینالی جوش میدم. به خوب صحیح جوش خورد بس ماشمار نشان میدم. خود اینجی که امو ترمین گرنین در او جوش ماده در او چاولا منیش نرم موشه. یکو کس است ای چاول را آو کده انداز مونه. بس ما که است یعنی میتریر جوش میدم خوب صحیح لیتی مونم. قد جوش داده ولا تا که دماغش یکو چیز نمونه. یا یکو کس که است شیر برنج مخره بس انتر کمپاشی چنبه مونه. از این خاطر چرکی چاولا صحیح پخته نشده ور خوب صحیح اول آو مونه زبادور تمنی از میکس مونه منی شیر. بس از او خاطر اونا که است کورش کم ذره چنبه مونه یا پیر که است کم کورش کم پاس درد میگیره کم. بس امو چنبه موشه دیگه. بس از این خاطر ما میخوایم که این رقم ذره امزو صحیح ولا پخته کنم جیسه که ما خود ما پخته مونم همیشه. این ما میگرم چاولار خوب صحیح میتر جوش میدم خوب صحیح میتر گفتش نرم مونم. بس از بعد تبلیزی که است next process شیر ما start کنم. خب بس اینمی تر ایرا امیتا کم شورم بدین تاکی که است کنچی نگره. بس منی ازی چیزا شیر برنج که است یا کیر که مگی بس ازی در خوردگی ولایش که است تست چی نیا. یک دفعه میتر اینارا میتر قد چمت زده اینارا شور بدین. خو امو ترکیبین کردن در او چاول خوب صحیح فول صحیح نشده مطلب باز ما منده منش کم اینی تر قدم زو گودن قاشو که نرم یا اسپیچولا و غیره اینا رو که است این تر خوب صحیح میش کنین. باز امو ترمین کردن در او گروپ مونه در او ایتمین که پخته شده رایست آوش خوش شده. باز ما منی تر این تر قدم مورم ما تا که کم ذره فول صحیح لیول نشده از بعد برای سرزی ما آون شیر انداز نکسوره. شمار نشان داده بودم که باید که دیگ کنچم نگره. اونو میتر معنی شمار در نشان بدم یعنی تر باید که ایلان کنه ایوان پس شده. اینالی ما منی از شیر انداز کردم خوب صحیح اینالی قد چاولی را خوب صحیح میکس مونم دیده نمو ترمین کردن چاول کم زرمنده بود. اینالی قد از شیر که جوش خورده رفت آیسته آیسته اینو میتا چمک زده مورم بزی خود به خود گسته چاول فول گم موشه از منی شیر. بس امو تا کشمو میتر شمشان دادم یعنی تا خوب پرس کده کنین اور اوش کنین که در اینزی موقع که میخواییم که پخته کنین بس کنین دیگ شما نگره. اگر گرفتد بس در خورده مزه میده بس قسم اینه در شما ضایع موره. خب ما ترکیبین کردین اینالی که است کم ذره کلر ازی شیر برنج کم ذره تبدیل شده یعنی کم بدلی شده یعنی ترکی کم ذره چیزا ممنه این ارتمان رو کنین چرکی کم ذره ای تای دیگ را میگره. از این خاطر بس دیگه که است شما کوشش کن که اما
تای اموده که است کم زن معتبر باشد. بسیار خوب است. تو این کلرش چینج شده اینالی. خب امو ترکیبین گردین اینالی کلرش چینج شده. ما منیزی کوی انداز کدوم تقریبا که است 1 کپ چای خوری. شما زیاده من انداز میتونین اگر خوش دارین کلو تیره بایا. بس ما انداز کدوم اینالی تو این کلرش کم ذره مزید چینج شده. خوب خوشنما کلر که است آماده منیشه اور چاول فل منیشه گم شده دیگه. اینالی نرمات بریزی اینالی که است ما اینالی ما منیزی که است الایچی انداز کدوم دگیر از ما کم دردره ولا بود الایچی چای ولا بس ما منیزی قاشق چای خوری از بوره انداز کدوم تا که خوب صحیح فاین شونه یعنی خوب صحیح پاودر جور بشه. قدازی یک تکنیک است که اگر الایچی کلو او نشد بس منیش قطره بوره انداز کن بس خوبصورت کلر که است بس خوشنمایی ولا امزو پاودر تیار میشه. خو اینالی ما در این موقع ما برای منیزی که است تقریبا 10 یا 15 دانه الایچی سبز را میگیرم. خوب صحیح فول پاودر مونم تا پاودر مونم که معلوم نشنه منیشه. چرا که اگر شما میخواین که ثابت انداز کنین ثابت انداز میتونین بس ما خوش ندارم تا تایدان ما بایم بس از خاطر ما فول شر او مونم. بس از بعد منیزی انداز نم بس تا 13 منیت یا 15 منیت را ما بازیر میگیرم. خوب صحیح میتر چیزا میلم در جوش میلم تا که خوب صحیح اما بوی الایچی در مغز شیر و از شیر برنج و غیره بوره و مزه شیر تو بالا کنه. اما ترکیب میگردین چقدر خوب باریک و ماین شده. اینالی دمنی شیر برنج که رفته بس یک قطره معلوم نمیشه. صرف بویش مایه مگر ایتر تای دان آدم نمایه. یه مو الایچی بود که ما شما نشان دادم طبق بوره. اصل می از چیزا شیر برنج را که است کلرش خوشنما که مونه کویا مونه دیگر از مو کویا است مگر از ان سالتیت والا است. اما ترکی خبر است که کلری از شیر برنج خوشنما که مونه و که است کویا مونه بس امزو رقم کویا بگیرین که شیرین نباشد. اگر شیرین بوده بس شما بوره من دزمونین بجز بعد که است مزه فول امزو دیگر رقم نامه فول گلاب جامن والا شیرین که است. بس کوشش کنین که شیرین نباشد کویا. ما کویا خود من تیار کردم ریسیپیش دادم شما را. اگر توق نکردین ضرور بورین سیل کن اور ضرور لایک کن سبسکرایب کن چینل مرا. قد دوستا و عزیزا ضرور شیر کن. خو اینالی که است ما اینجا که است یک کوب چای خوری انداز نم بوره. خو اینی دویمه کوب شی بوده یعنی 2 کوب چای خوری از بوره انداز نم منیزی. اینی وقت از خاطر آخری چه انداز منی چرا که آوی از شیرم خشک شده بس تر آو نداره بس معلوم موشه تست چطور است و شما ضرور تست کنین. اگر بورشی اگر کم بوده شما انداز میتونین. برای از ما بسیار یعنی می رست است. برای 3 کیلو از شیر ما که است 2 کوب چای خوری ما منیزی بوره انداز کدوم اور که است 1 کوب چای خوری ما منیزی تقریبا 1 کوب چای خوری ما منیزی که است چاول بناسپتی انداز کدوم. ما اینالی دوباره از خاطر از ریپیت مونم چرا که یک دفعه ذهن آدم موره بس دوباره یاد دهانی کدو لازم است. بوره ما از خاطر از آخری انداز کدوم چرا که فهمیدم شو شیرینی ازی اور دیگه که است یعنی تم کم ذره اوگیم مونشره واپس بس کلر ازیم خوشنما ما یعنی تم اگر که انداز کنین بس او تم شما تست معلوم نموشنه که ایچی قز انداز کدین بوره بس کم شیرین معلوم شه بس مزید انداز مونین باز از بعد دوباره انداز مونین بس از گیرش مو دیسبالانس مشنه. سو اینی تکنیکی که ما کردم ضرور آزماو کن اور یہ بسیار شما فایده میده. اینالی ما در اینجا موقع منیزی کوی انداز منم. همونطور که میگردین شیر برنج از ما تیار است. بسیار خوشمزه آمده.
اینالی که است ماسل کدام بورش در برای ما برابر بوده. اگر برای شما بوریزی کم بوده یا شیرینی کم بوده پس شما میتونید در برایزی نمک اما ترکی میگردین شیربوشین که از ما تیار است. ما گرفتم از چیز بوریزی سیل کدام در این موقع شما سیل کن. اگر بوریزی کم بوده ضرورت دست کن منیشی باز یک قطره برین کم جوش بخوره تاکه بوره آو شونه. باز دیگه از ما بوره میده است زود آو میشه. اگر برای مخ برابر بود برای شما اگر کم بود خود از میدنین. اما ترکی میگردین کلرشم خوش نما آمده و مزهشم مر بسیار خوب مزه داده چرا ما تست کردم از خاطر بورشی. بس دوختین دمنینزی معلوم نمیشه الایچی. اما ترکی ما شما گفته بودم که الایچی زیرا خوب صحیح ما پاودر کرده بودم خدی بوره فول فاین شده بود از این خاطر اینانی ماینات بشاوت منم. خدا نظرای امگی از مورا از امگی را قبول کنه انشالله. از مورم دنیایشی ضرور دعا کن التماس دعا خدا مولا حاجتای تمام از مور روا کنه انشالله. دیگه این یک ریزه قسم نظر بود برای ما چرکی از مود اینجی که است و قسم فرانی است که ما تقسیم کنم زایه موشه از این وجه ما کم زر کم کدوم. دیگه شما تو خزیات شما نرم ما ضرور مردمانی دعاهای خدایات خوب بگیرین و ضرور دعا کن التماس دعا از تمام شما. دیگه ملاو میشه قد یک نو ویلوگ. امید منم ویدیو از ما خوش آمده شد. ضرور لایک کن سابسکرایب کن قد دوستا و عزیزای ضرور شیر کن. ملاو میشه قد یک نو ویلوگ.